سلام به همه. امیدوارم عصر خوبی رو شروع کرده باشین و سلامتی برای همه آرزو دارم. یه خوراک میگو دارم امروز که قبل از تمیزش کنم 400 گرم بود. یه قاشق سرخالی من پودر سیر و یه مقداری نمک همیشگیم و پودر فلفل سیاه خشن ریختم روش که مزه بگیره و یه دونه من از این گل کلمای قمره‌ای به ایرانی میشه و 2-3 تا پیاز و پیازچه و یه دونه هم سیب زمینی توش ریختم. بعد روغن رو به اندازه‌ای که شما دوست دارین بریزین و من اول از همه از پیازا شروع کردم. یه کوچولو که تفت دادم. بعد شروع کردم باز به ادویه ها من از ادویه هایی که از مغازه های ترکی میخرم، من از اون استفاده میکنم. خیلی خوشمزه است، تنده ذره و خشنه، ولی هل و چیزشو باید در بیارن. هل و میخک توش نباشه. دارچین اینا رو باید چون اینا توش هست. و من یه مقداری که این سبک شد تفت خورد گذاشتمش یه مقداری تفت بخوره و تو چند بار من این ادویه ها ریختم که خوب مزه بگیره و الان نشون میدم که چه شکلیه این پودر ادویه های ترکی منظورم. و بعد شروع میکنم از یه سسیه که توش فلفلای قرمز تند توشه و سیر باز توش هست. خیلی خوشمزه میکنه. من یه مقداری ریختم روی پیازه و سیب زمینی و کلمه که بیشتر مزه بگیره. بعد وسطش رو خالی کردم به خاطر اینکه این میگوها رو میریزم. اول میریزم وسطش و بعد این سبزیجات رو میریزم روش که برای اینکه مزه این سسه بره روش. واقعا خیلی خوشمزه ترش میکنه. بعد من کمش کردم فقط تفت بخوره باهاش که نسوزه و اینجا باید حتما گازو کم کنین. و باز یه مقدار خیلی کم دیگه من از این سسه ریختم روش که بیشتر، البته این دل بخواهیه، این سسو هر کی دوست داره میذاره که هم دوست نداره چون یه ذره تنده. بعد آخرایی که میخوام در بیارم من از پیازچه استفاده کردم. پیازچه خیلی خوشمزه است با این غذا. بعد میتونین بروکلی هم بذارین ولی من اینجا بروکلی رو نذاشتم و تقریبا 2-3 دقیقه بهش اجازه دادم که یه ذره این سوسی که ریختم مزه بگیره. نمکم من از نمک همیشگیم استفاده کردم و گذاشتمش رو آتیش کم که یه ذره بیشتر تفت بخوره باهاش. و ممنون میشم که ویدیوها رو تا آخر ببینین.